این روزا یا اصطلاحا عکسای دیگران رو لایک میکنید و نتیجه زندگی اونا رو میبینید و قبطه میخورید، یا تغییر کردن سخت. تو تغییر اولین چیزی که اتفاق میفته میفهمید اشتباه میکردید، اما آخرش به آرزوهاتون میرسید. هر بار که کلاسام با بچه های دانشگاه هنر تموم میشه، بچه ها دلشون میخواد راجع به یه چیزای دیگه هم حرف بزنن. گاهی هم یکی دوتاشون تو کلاس میمونن و درد دل میکنن و هر بار که به اون درد دلا گوش میدم، دلم میخواد بدونم واسه چی هیچکی به اونا راستشو نمیگه. چرا هیچکی نمیگه اونا با باقی جامعه فرق دارن؟ چرا هیچکی به اونا نمیگه که نحوه بررسی اونا از مشکلات با جامعهشون فرق داره، با مردمشون فرق داره؟ به شما بچه های هنر یه چیزی میدن، یه گوهری میدن تو دلتون که بین اون چیزی که حس میکنید و باور میکنید و یه مخلوقی که اسمشو میذارید یه موضوع هنری میتونید رابطه برقرار. استادای خوبتون میتونن به شما یه عالم تمرین بدن، میتونن به شما یه درسایی بدن که بتونید حس رو به یه موضوعی تبدیل کنید که با مردم حرف میزنه و این خارق العاده است. اما موقعی که دارن این کار رو با شما میکنن، یه اتفاقات دیگه هم واسه شما ناخواسته میفته. اون اتفاقات باعث میشه که فرق کنید. وقتی به مسائل روزمره زندگی میرسید، دیدگاهتون فرق داره. اون زاویه‌ای که شما به مسائل نگاه میکنید، جامعه نگاه نمیکنه. جامعه یعنی کی؟ جامعه یعنی همسر، جامعه یعنی ارتباطات شما، جامعه یعنی خانواده، جامعه یعنی مردم کوچه بازار، جامعه یعنی تیتر روزنامه ها، جامعه یعنی دغدغه‌هایی که دور و برتون میبینین و هیچ کدومش دغدغه‌ای نیستش که شما دارید بهش فکر میکنید. و اون حس سرد و ناراحت کننده‌ای که تو شما به وجود میاد از اینکه هیچکی نمیفهمدتون و بعد تو اون مشکلاتی که دلتون میخواد حل بشه و یه مصداقی تو جامعه براش پیدا کنید، هیچی پیدا نمیکنید، احساس تنهایی میکنید. حالا میخوام بهتون بگم اون موقع که داره وجودتون میشه هنر، اون موقع که دارید یاد میگیرید تو اون دانشگاه های خوب و استادای خوب که جلوتون تمرین های زیادی میکنن و هی ورزیده تر میشید تا بتونید حس رو بکنید یه مخلوق هنری، چه اتفاقای دیگه واسهتون میفته؟ و اگه بدونیدشون، حس تغییر تو وجودتون شکل میگیره. اما نه واسه این که ذاتتون رو بذارید کنار، فقط واسه این که بدونید کی هستید و با این جامعه باید چی کار کنید. خب بیاین با هم برگردیم به زمان دانشگاه. اون موقع که دانشجو بودید، یه اتفاقایی داشت تو دل و ذهنتون میافتاد. شما داشتید به یه آدمی تبدیل میشدید که خوب حمله میکنه، یعنی میتونه تو وجودش یه حسی بکنه و بعد بر اون اساس یه خلقی بکنه و بعد بتونه جلو بره. اینکه شما هر چی تو ذهنتون میگذره میتونید برید به سمت متریالای هنری و اونو ایجادش کنید، حالا اگه موسیقیه، اگه هنرهای تجسمیه، اگه تئاتره، اگر گرافیک، هر چی که هست. این به شما حس حمله خیلی قوی میده که هر روز توش ورزیده تر میشید. حس میکنید، فکر میکنید، حمله میکنید و ایجادش میکنید. اما یه چیز دیگه تو شما کم میشه، چون یه طرف دیگه داره تقویت میشه و اون حس دفاعه.
حس دفاع شما ضعیف و ضعیف‌تر میشه، اونقدر که به شکنندگی میرسید. واسه همینه که تو دنیا میگن هنرمندا شکننده هم، روحای ظریفی دارن. بعد تو جامعتون این روح شکننده تو بالا پایینای زندگی آسیب میخوره. اون جامعه‌ای که آماده است واسه هر موضوعی به شما حمله کنه، شما براش دفاعی ندارید. اما شما یه حمله هایی دارید که جامعه است که زور میزنه به فهم اینا یعنی چی، و اونا هنر شماست. نکته دومی که تو شما تغییر میکنه و جامعه باش کنار نمیاد، شما حس بازی سازیتون کم میشه. شما از یک بازیگر زندگی خارج میشید و خیلی جاها میافتید تو بازی نقشه های دیگران. میدونید چرا؟ چون شما هر روز با حساتون رو راستر میشید. ذات هنر به اینه که هرچی حس میکنی و هرچی که تو دلت میگذره و هرچی که در تخیلت میگنجه صادقانه تر و رو راستر بیاد بیرون از وجودت. تظاهر با هنر نسبت عکس داره و بازیایی که تو جامعه مردم میسازن واسه هر پدیده‌ای شکلی از تظاهره، یک شکل واقعی نیست و شما تو این بازی ها ضعیف میشید. حس ناخوشایند و بدی که آدم خودشو وسط یه بازی ببینه که مدتی داره مهره یکی رو توی نقشه اجرا میکنه. خب مسئله سوم چیه؟ مسئله سوم تغییر ارزش‌های شماست. چیزایی که شما بهش میگید ارزش، جامعه ارزش نمیدونه، و چیزایی که جامعه بهش میگه ارزش، شما واسهتون اونقدر رو ارزشمند نیست. این جابجایی ها باعث میشه که جامعه جلوی شما شاخ در میاره و وامیسته. شما هم با عامه مردم و ارزشاشون خیلی حس خوبی ندارید و یه جور وقت تلف کردن میدونیدش. مثال سادهشو همه تون میدونید، واسه همه تون پیش اومده. اینکه یه آدم عکاس تو خیابون توی زاویه کج میشه و رو زمین چارزانو میشینه که یه عکسی از یه زاویه خاص بگیره، با تعجب مردم و خنده و مسخره کردن و گاهی هم متلک گفتن مردم مواجه. یه دوربین بگیرید دستتون و را بیافتید تو کوچه ها تا این صحنه ها رو ببینید. حتما دیدی این که مدل موی شما واسه شما یه ارزشه و اون با عرف جامعه متفاوته. به خاطر همینه شما در تعجبید و جامعه در تعجبه که این ارزش ها چرا با هم تطبیق نداره و شبیه نیست. و اتفاقی که میفته، جامعه با شما همراهی نمی کنه، یه جاهایی به رسمیت نمیشناستتون و اینا همش ناراحت کننده است و زجرتون میده. این که آدم به خاطر لباسش یا مدل موش یا حرکاتش یا جمله هایی که به کار میبره باید از یه جاهایی محروم بشه. نکته بعد، چیزایی که شما ازش لذت میبرید و برایش تعریف خاصی ندارید، هر چی که هست واسه جامعه خطوط قرمز حساب میشه. اونا چیزایی که وقتی شما ازش حرف میزنید یا انجامشون میدید، جامعه میخواد جلوتون وایسه، شما رو متهم به خیلی چیزا میکنه. اون لذت ها واسه جامعه چیزای عادیه، با معانی عادی. از نظر اونا اون لذت ها همش واسه زندگی روزمره است. گاهی هم فکر میکنن بود و نبودش اونقدر مهم نیست، اما واسه شما اونقدر حیاتیه و گاهی تقدس داره که حاضرید به خاطرش
خیلی حریما رو بشکنید. نتیجهش اینه که جامعه اونقدر جلوی شما وامیسته که سانسورتون میکنه و شرط حضورتون تو جامعه اینه که اون قسمت ها از وجودتون سانسور شه، از افکارتون، از کاراتون، از هنرتون، و باز شما میرنجید و احساس میکنید دارید خفه میشید، احساس زندونی بودن میکنید. نکته بعد هیجانه. هیجان رکن غیر قابل انکار وجود شماست. شما مثل یه قله بهش نگاه میکنید که اگه امروز نشد برید، باید هفته بعد حتما ازش برید بالا. به هیجان نرسید انگار کار تموم نشد. هیجان این نیستش که موسیقی بذارید شادی کنید، همه چی رو بزنید بشکنید قتل و غارت شه. نه، هیجان یعنی بیداد تو کارهای هنریتون. هیجان یعنی هیچ محدودیتی تو آثارتون نباشه. هیجان یعنی هیچ نبایدی رو در نظر نگیرید و کار هنریتون رو تا جایی که میشه بست بدید و بزرگش کنید. جامعه از هیجان میترسه. مردم دور و بر شما هیجان ناامن نشون میکنه. همه دنیا از هنرمندی که بخواد هیچ محدودیتی در نظر نگیره و خیال رو رها کنه و آثار هنری رو خلق کنه میترسن. و شما اینو مثل زنجیر تو پات میدونی و فکر میکنی که باید کاری رو بکنی، اگه حتی شده کنج خونه سالها مخفیش کنی باید اون کار رو بکنی. و چون نمیتونی کاری رو بکنی و مردم نبینن، شما هیجان داری و جامعه سعی میکنه هیجانتو بیاره پایین. نکته بعد پوله. پول واسه یه آدم هنری هیچ ارزشی نداره، اما انقدر هزینه میتراشه واسه رویاهای هنریش که خرجش از هر آدم معمولی بیشتره. اما یه اشکال کوچیک اینجا به وجود میاد. همه مردم عادی کوچه بازار که دارید میبینید صبح به صبح که از خونهشون میان بیرون فقط به خاطر پول دارن میان بیرون. همه فعالیت مردم به خاطر پوله و به خاطرش مجبورن راه‌های پول در آوردن رو یاد بگیرن. به خاطرش مجبورن نقشه بکشن. به خاطرش مجبورن فن بیان یاد بگیرن. به خاطرش مجبورن مذاکره کنن. و ماها به خاطر پول نقشه بکشن و برنامه ریزی کنن. اما انقدر پول واسه شما بیارزشه و انقدر حساتون براتون مهمه که از قدرت برنامه‌ریزی شما کم میشه. اینه که هنری ها مارکتینگ خوبی نمیدونن و تو ایجاد مشتری و پول ضعیفه. اینه که خیلی جاها حقشون رو بهشون نمیدن، به خاطر اینکه اونا خیلی صادقانه یک خلق هنری رو ارائه میدن و در ازاش یه پولی رو طلب میکنن و اون قدرت برنامه ریزی و مارکتینگ و فن مذاکره و نقشه کشیدن واسه به دست آوردن پول رو تمرین نکردن. ولی تو خرج کردن مردم سکه سکه خرج میکنن و یه آدم هنری همش ممکنه به یه ساعت ببازه. اشکال بعدی حساسیتاتونه. بعضی چیزا واسه شما اونقدر حساسیت داره و خطوط قرمزتون حساب میشه که جامعه هر روز داره زیر پا میذاره. اصلا واسه مردم اون حساسیت های شما مهم نیست. اینکه شما دلتون با یه چیز کوچیک میشکنه و
و تبدیل میشه به یه اثر هنری، یا اینکه شما یه ذوقی میکنید از یه موضوع خیلی ظریف و بعد اون تبدیل میشه به یه مخلوق هنری زیبا. همش به خاطر همین موضوعه. حساسیت های شما حساسیت هایی که جامعه تو خودش یادش رفته، گم کرده، نمیشناسه، ولی شما یادت مونده، شما بهشون اعتقاد داری که جزء قسمت های مهم زندگی آدمه. ولی قصه به این قشنگی نیست. دست گذاشتن رو حساسیت ها جامعه رو عصبانی میکنه. اون چیزایی که واسه شما حساسه جامعه عمدن گاهی نمیخواد راجبش حرف بزنه. اون چیزایی که واسه جامعه خطوط قرمز و شما مثل یه موضوع ساده تو کارات استفاده میکنی جامعه رو عصبانی میکنه. اونجاست که جامعه جلوت وامیسته، اونقدر جلوت وامیسته که کار از سانسورم میگذره. وقتی که مجبوری زندانم بری. تاریخ هنر کل دنیا رو که بخونید همش پر است از این قصه. خب حالا این آدمای هنری از جامعه میبرن چی کار میکنن؟ دنبال خودشون میگردن. دلشون میخواد تو خودشون یه جامعه کوچیکی بسازن و ارتباطاتشون رو شکل بدن و زندگی کنن. فکر میکنید میشه؟ نه. بزرگترین مانع و سد خودشون همون جامعه خودشون میشه. پیدا کردن دوستا و افکار مشابهی که تو یک زمان تو مراحل رشد یکسانی باشن توی هنر خیلی کار سختیه. اینه که آروم آروم که تخصص هنر تو شما غنی‌تر و قوی‌تر میشه، کاراتون حرفه‌ای‌تر میشه، کاراتون با دلتون رو راست‌تر میشه، تنهایی سر و کلش پیدا میشه. تنهایی عمیقی که شما رو میبره تو کارگاه شخصیتون. حتی اگه تو هنرهایی هستید که وقتی به گروه برسه خودشو نشون میده، مثل سینما و تئاتر، باز اون خلوت عمیق تنهاییتون سر جاش. تنهایی که میاد تو زندگی اطرافیانو کلافه میکنه. تنهایی شما میشه همه داراییتون. تنهایی نباشه دیگه شما نمیتونید چیزی خلق کنید و اونایی که دورتونن این تنهایی کلافشون میکنه و شما اینو میفهمید و رنج میکشید. اینا حسای پیچیده ای نیست، اینا امروز و فردای شماست. همین الان هم آثارشو دارید میبینید. اما میخوام بهتون راه حلی بدم، میخوام بهتون بگم چقدر از اینا مهم منو باید نگهشون دارید و چقدرش لازمه که تغییر کنه. خب حالا میخوایم راه حل پیدا کنیم، میخوایم از رنجامون کم، میخواییم دوباره اون اتفاقای تلخ نیفته، اون حس تنهایی، اون سری که همیشه میگیریم توی بغلمونو تو خیابونا را میریم و احساس غریبی میکنیم با مردم خودمون. یکم میخواییم شاداب تر زندگی کنیم و بفهمیم چه خبره. واسه این خودتون خوب میدونید که نسبت به اون چیزایی که واسه تون اتفاق افتاد و ازش ناراحتید کدوم یکی از نکاتی که گفتم رو باید تقویت کنید. اما ضمن این که دارید زندگیتون رو جراحی میکنید و یه دستایی میزنید به بعضی قسمت ها، چند تا چیز رو در نظر بگیرید. شما چیزی دارید که دیگران ندارن. یه آدم هنری میتونه بین تصور و تخیل و باورش
با موضوعات مادی این دنیا ارتباط برقرار کنه و حاصلش میشه یه مخلوقی که میتونه صوت باشه، سینما باشه، مجسمه باشه، تصویر باشه، نوشته باشه و آدم‌ها و مردم عادی زل بزنن و اون رابطه رو درک کنن و شما اونا رو هدایت کنید تا منظورتون رو بفهمن. این توانایی رو به شما دادن، به هر چی و هر کی که اعتقاد دارید، اینو به همه ندادن. حالا چی باعث میشه که همه بفهمن یا بعضی ها بفهمن؟ شما خاصی و بعد با خودشون نزدیک حست کنن و بیان سمتت. کاراتونه، کارای شما شناسنامتونه، اینکه بشینید یه سری کارهای تکراری بکنید یا از سر بیمیلی اسمشو بذارید هنر، هیچ وقت باعث نمیشه که زندگیتون تغییر کنه. مشکلاتی که داره واسه شما اتفاق میفته واسه اینه که از جامعه توقع دارید بفهمتتون، بهتون محبت کنه، محبت شما رو دریافت کنه. کافیه که کارهای خاصتون رو ادامه بدید و به باورهای خودتون ایمان داشته باشید و هر روز خلق آثار هنری داشته باشید که هر کدومش یه معنی جدایی داره و نمایندگی شما رو میکنه. اون وقته که آدما یا آدمی شما رو پیدا میکنه، بعد میاد سراغت از هر جای دنیا که باشه. بعد حضور اون یه نفر یا اون چند نفر به چند میلیون جامعه‌ای که شما باش حس بیگانه دارید میارزه. اون وقت اون اتفاقایی که ازش میرنجید کمتر میافته. اما بین افکار و رفتار یه فرقی هست. اینکه به شما چیزی زیادتری بدن و برتری بدن معنیش اینه باید دیگرانو درک کنید. ظرفیت دنیا، ظرفیت محیط، ظرفیت تعریفایی مثل جامعه، دین، سیاست، مذهب، اخلاق کمتر از تخیل و تفکر شماست. اینه که وقتی میرید بین مردم عام و کوچه بازار، بعد تو مرزای اونا عبور و مرور کنید، دوستشون داشته باشید و درکشون کنید. زندگی اونا، روشاشون، علایقشون، مشکلاتشون، هر چی که دارن پایه‌های آثار هنری شماست و بعد شما میتونید اونا رو تو ذهنتون بزرگتر و بزرگتر کنید و ازش معنیای جدید بسازید. باید جامعتون رو با محدودیتاش دوست داشته باشید. محدودیت ها به جامعه چیز اضافه شده ای نیست، چیزیست که جامعه واسه خودش به هر دلیلی تراشیده و فعلا داره با اون زندگی میکنه. اما تو همون جامعه خواصی هستند که شما رو با کاراتون میشناسن، اون کارهایی که واسه دلتون انجام میدید و شناسنامه شماست. واسه اون هیجانا، واسه اون احساسات، واسه اون چیزهای متفاوتی که مرتب جامعه میخواد تو شما هرسش کنه، مخاطب پیدا میشه وقتی که شما خاص نگاه کنید. هر چقدر نگاهتون عوامانه تر باشه و دلتون بخواد واسه دل بازار کار کنید و یادتون بره که واسه چی رفتید دانشگاه هنر یا واسه چی دارید هنر رو تمرین میکنید، سرکله مشکلات مشابه پیش میاد. و نکته آخر، یادتون باشه شما وقتی وارد یه جامعه هنری میشید بر اساس چی سنجیده میشی؟ بر اساس فرمولایی که اجرا میکنید؟ بر اساس دانش هنر
یا بر اساس باورها و حساتون که از اون فرمولا و روش ها استفاده کرد و رنگ و فرم و ترکیب و صوت و نور و سایه رو ترکیب کرده و یه اثر خلق کرد. شما بر اساس باورها و حساتون رشد میکنید و جلو میکنید. کارهاتون رو به دو دسته خاص و عام تقسیم کنید. کارهای خاص شناسنامه شما و مخاطبای خودشو دارن. اون مخاطب خاص سر و کلش پیدا میشه. زندگیتون رو پر از اون چیزایی میکنه که دوست دارید. امنیت بیشتری میاره. هیجان و احساسات شما رو میفهمه. و شما میتونید باهاش آرامش داشته باشید. شما میتونید تو اون هوا عاشق شید. شما میتونید تو اون هوا دوست پیدا کنید. شما میتونید تو اون هوا رشد پیدا کنید. اما کارهایی که واسه مردم میکنید و تو جامعتون گسترش میدید فقط باید چند پله با اون چیزی که موجوده فرق داشته باشه. تغییر قدم قدم به مراتب تاثیرگذارتر از کسیه که میخواد بیاد همه چی رو به هم بریزه و جامعه جلوش وامیسته. جامعه کسی که میاد عادتاشو ازش بگیره ترد میکنه. به فکر این باشید که وقتی از دانشگاه اومدید بیرون یا توی کار هنری خبره شدید توی دست خودتون رو نگه دارید و توی دست تاثیرگذار باشید رو جامعه. اما واسه این تاثیرگذاری نباید با کاراتون قیام کنید و اون چیزی که جامعه همین الان بهش معتقد و هویتشه ببرید زیر سوال. شما میتونید قدم قدم اون سمت رو جلو ببرید و از طرفی از اینکه کارهای خاصتون مخاطب نداره نرنجید. مخاطب میاد، مخاطب شما رو پیدا میکنه، مخاطب تشنه اینه که از شما یه کار خاص ببینه و اونم از تنهایی در میاد.